سلام. توی ویدیو میخوام بهتون یاد بدم بازدید سایتتون رو به روش حرفه‌ای و اصولی افزایش بدید. مهدی هستم. بریم سراغ ویدیو. خب تو این تک جلسه از دوره رویای سئو میخوام بهتون یاد بدم که با استفاده از تحلیل کردن رقباتون و علاوه بر اون پیدا کردن کیورد هایی که کسی تا حالا روش کار نکرده ولی کاربرهای زیادی هستن که اون رو سرچ میکنن بتونید بازدید سایتتون رو بهتر بکنید. یعنی عملاً این دوره نیاز داره که شما یه اصولی مقدماتی از سئو یا حداقل تولید محتوا بدونید. اوکی؟ اگر میدونید تولید محتوا چی هستش، تولید محتوای متنی برای سایت چی هستش، این ویدیو تقریبا کار شما رو راه میندازه. بریم سراغ قدم اول. ما تو هر حوزه‌ای که فعالیت بکنیم یه سری رقیب داریم، درسته؟ ببین در حالت کلی رقیبامون که تونستن رتبه بگیرن و عملاً رقیب حسابشون میکنیم یه سری کلمات کلیدی اصلی رو استفاده کردن که با استفاده از اونها دارن بازدید میگیرن دیگه. مثلا توی حوزه خرید و فروش کفش اگه شما مثلا آنلاین شاپ کفش داشته باشین کلمه کلیدی اصلیتون چی میشه؟ خرید کفش. خیلی منطقیه. یعنی کاربرها اون رو سرچ میکنن تا به سایت شما برسن و از شما خرید رو انجام بدن. فقط همین کلمه کلیدیه؟ نه. کلمات کلیدی دیگه‌ای هستن که کاربرها سرچ میکنن و برای سایت‌های رقیبتون خیلی مفید بودن. میدونید چی میگم؟ شما ممکنه اون کلمات الان به ذهنتون نرسه. ولی وقتی رقیباتون رو بررسی کنید، ببینید رقیباتون بیشترین ورودی‌هاشون از کدوم صفحاته، متوجه حضور اصلا همین کلمه میشید و راجع به اون هم میتونید تولید محتوا رو انجام بدید. تازه علاوه بر اینکه تولید محتوا راجع به صرفا اون انجام بدید، میتونید هول و هوش اون کلمه کلیدی هم دوباره بگردید. کلمات کلیدی بزرگترش، ترکیبی از اون کلمه کلیدی. مثلا چی؟ مثلا میتونه کلمه بهترین کفش مدرسه براتون یه کلمه کلیدی خوب باشه، یا مثلا کفش مدرسه، کفش فوتبال، خرید کفش برای مدرسه، مثلا خرید کفش برای پیاده روی. اینها ممکنه انقدر تعدادشون زیاد هستن، یعنی تعداد این ترکیبا انقدر زیاد هستن ممکنه اون لحظه به ذهنتون نرسه و وقتی رقیب هاتون رو دارید آنالیز میکنید و بررسی میکنید میبینید فلانی هم روی این کلمه رتبه گرفته، فلانی از این کلمه انقدر ورودی گرفته، فلان مقالش رتبه 1. اینا رو از کجا باید بفهمیم؟ یه ابزار هست به نام رنک فایند، یه بخش داره به نام ملخ. ابزار ملخ رنک فایند میاد سرچ کنسول رقباتون رو شبیه سازی میکنه. حتما میدونید سرچ کنسول چیه دیگه. اگر نمیدونید سرچ کنسول چیه، توی ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد کامل توضیحش دادم. ولی سرچ کنسول برای هر سایتی مخصوص همون سایته، یعنی دیتاهای سایت های مختلف به شما داده نمیشه توسط گوگل. مثلا دیتاهای سایت خودمو به خودم فقط نشون میده. مثلا میگه که انقدر ورودی داشتی، انقدر تونستی از این کلمه ورودی بگیری، رشدت مثلا این شکلی و اینا. اما ملخ اومده سرچ کنسول رقباتون رو شبیه سازی کرده با یه سری دیتایی که داره. اینجوری شما میتونید مثلا بفهمید که کدوم کلماتشون رتبه گرفته و کدومشون بیشترین بازدید رو دارن. برای اینکه متوجه بشیم چجوری باید از ملخ استفاده کنیم، بریم تو کامپیوتر. خب توی کیس استادی امروز میخوام مثلا سایت‌های کاریابی رو بررسی بکنم. ما میخوایم بازدید سایت‌های کاریابی رو بیشتر بکنیم. به طور مثال میخوام ببینم که کیا رو این کلمه الان رقیب محسوب میشن. جاب اینجا، جاب ویژن، ای استخدام، دیوار، کاربرد و کاربوم. خب به طور مثال من مالک سایت کاربوم هستم و میخوام رتبه‌مو کم کم بیارم بالا، به جای 8 مثلا بیا 2 3 1 حتی. عملا سایت کاربوم توی حوزه‌های مختلفی باید تولید محتوا بکنه که مرتبط بشه به افرادی که دنبال کار میگردن یه جوری، یعنی تو حوزه مثلا سنی 18 تا مثلا 35 سال هستن. پس کاریابی یکی از کلماتیه که باید سعی کنه روش رتبه بگیره، یا مثلا استخدام همینطور، یا مثلا کار در منزل مثلا باید سعی کنه روی اینا رتبه بگیره که الان اینجا هم مثلا رتبه داره، باید رتبهش بهتر بشه. یا مثلا فرق نمیکنه جاب ویژن هم همینطور، اینجا رتبه داره ولی رتبهش 9، این به درد نمیخوره. فقط رو 3 تا گزینه اوله که زیاد کلیک میکنن، 3 تا لینک های اول. ولی خیلی خوب، حالا برای اینکه ببینیم چجوری باید رو کار در منزل تولید محتوا بکنیم، ببین سختی کلمه 68، این کلمه آسونی نیستش، خیلی سخت میشه راجبش تولید محتوا کرد. اما خب حالا به کنار، ما فعلا به عنوان یکی از هدفامون قرار میدیم و قبلش میریم ببینیم که رقبامون چیکار کردن که تونستن رتبه بگیرن. مثلا رو کلمه چی؟ مثلا رو کلمه استخدام، استخدام رتبه داره، نمیدونم جاب ویژن رتبه داره، ایران تالنت، جاب اینجا هم رتبه داره. کلمه کاریابی این 3 تا رتبه دارن. برای اینکه ببینیم اینا چیکار کردن بهتره که بیایم بیشترین ورودی هاشون رو بفهمیم. درس بفهمیم این سایت ورودیاش از کجاست، رو چه کلمات دیگه ای رتبه داره و ما بیایم دامنه کلماتمون رو گسترش بدیم، میزان تولید محتوامون رو بیشتر بکنیم. عملاً به جای اینکه تبلیغ زیاد بریم، بیایم سئو سایتمون رو تقویت بکنیم. برای گوگل ما بشیم یک سایت مرجع.
وقتی شما برای گوگل سایت مرجع بشین به صورت اصولی و حرفه‌ای سئو سایتتون رو بهتر کردین. حالا چجوری باید پیدا کنیم بیشترین ورودیای این سایت از کجاست؟ یکی از روش‌هاش استفاده کردن از ابزار رنک فایند. کدوم ابزارش؟ ابزار ملخ یا دیدن سرچ کنسول رقبا. من اینو میزنم و رقیبم اونجا وارد میکنم، مثلا جاب اینجا. بعد اینکه اینجا واردش کردم گزینه بررسی رو انتخاب میکنم. اینا الان جاب اینجاست. روی دیدن سرچ کنسول میزنم. جاب ویژن هم همینطوره، شما هر کدومی که اضافه کرده باشین میتونید ببینیدش. خب اینجا مثلا برای من باز کرد، میگه حالا تعداد کلیکاش در ماه مثلا چقدره، مثلا تعداد کل کلیکاشو به اون میگه، تعداد کل ایمپرشناشو به اون میگه. اما اینجا که ورودی این سایت از کدوم صفحات هست، ما میتونیم بر اساس تعداد کلیک، تعداد ایمپرشن تنظیمش بکنیم. مثلا تعداد کلیکا، ببین مثلا اسم خودش که خب اوکی استخدام، دیدی مثلا دیجیکالا، یعنی استخدام دیجیکالایی که سرچ کرده، استخدام دیوار، مثلا استخدام مایکل، استخدام نوبیتکس، استخدام فلای2. پس اکثر ورودی هایی که داره از اسم برند هاشن، اسم برند جاهایی که استخدام میکنن. پس یکی از محتوایی که من باید دنبالش حوزش تولید محتوا بکنم کلمه استخدام. از کجا بفهم کدوما؟ جلوتر بهتون میگم. سایت جاب ویژن هم دقیقاً همینطور. ببین من بر اساس تعداد کلیک ماهانه‌اش اگر بگیرم، مثلا علی بابا، فلای تودی، استخدام، تست MBTI مثلا، این بیشتر مثلا رو بلاگش کار کرده احتمالاً. سایت کاریابی، اوکی، مثلا رو کلمه کار در منزل هم دقیقاً ورودی داره. ببینید یکم داشت کار در منزل، اینم ورودی داره. خب حالا ما قراره با استفاده از این کلماتی که به دست آوردیم بازدید بگیریم دیگه. چجوری بازدید بگیریم؟ تولید محتوا روی این کلمات خیلی خوب میتونه باشه برای سایت ما، ولی باید حواسمون باشه که کجا داریم این تولید محتوا رو منتشرش میکنیم. مثلا اگر شما میخواید کلمه خرید کفش رو سئو بکنید یا براش تولید محتوا انجام بدید، نباید یه مقاله انتخاب کنید و روی اون مقاله بیایید مثلا تولید محتواتون رو انجام بدید. یعنی عملاً تارگتتون نباید اون مقاله باشه. تارگت خرید کفش صفحه دسته‌بندی کفشه. خرید کفش پیاده روی صفحه دسته‌بندی کفش با فیلتر مثلا مناسب برای پیاده رویه. مثالشو قبلا توی ویدیوهای قبلی بهتون زدم. شما وقتی تو اینترنت سرچ میکنید خرید پراید دسته 285 مثلا قهوه‌ای، سایت باما که براتون میاد بالا همون صفحه خرید پراید براتون میاد. خب اما با استفاده از فیلتر سلکت شده مثلا سال 1384، با استفاده از فیلتر سلکت شده دسته 2، فیلتر مثلا سلکت شده آره قهوه‌ای رنگش، خب پس شما با استفاده از فیلترها باید این کار رو انجام بدید. ولی در حالت کلی روی اون کلمه خرید کفش نباید مقاله تولید کنید، باید روی صفحه دسته‌بندیتون باشه. و اینکه حالا جنس اصلا محتوا رو متوجه بشید، من پیشنهاد می‌کنم که حتما دوره آموزشی رو ببینید کامل از داخل کانال و رایگان هم هست و میتونید همشو مشاهده کنید. ولی خب برای بازدید گرفتن خوب و بازدید گرفتن اصولی حتما باید بدونید جنس محتوایی که دارید منتشر می‌کنید محصول محور، مقاله است، مال صفحه دسته‌بندی چیه. اینو باید یعنی نیاز کاربر رو باید درک بکنید. همینجوری بدون فکر نباید محتوا رو منتشر بکنید. چون شما بهترین محتوا رو مثلا راجع به خرید کفش می‌نویسید، مثلا انواع کفش مختلف و نمیدونم لینک سازیاتون درسته همه چی، ولی یهو تو صفحه دسته‌بندی منتشرش نمی‌کنید. خب کاربر اگر بیاد تو صفحه مقاله خرید کفش، مثلا یه محتوا راجع به خرید کفش، اصلا ویدیو هم ضبط کرده باشین براش، بیاد داخل اون صفحه، احتمال اینکه بره تو صفحه خرید خیلی کمتر از اینه که مستقیما وارد خرید کفش بشه. چون که کاربری که سرچ میکنه خرید کفش، مثلا این عکسی که اینجا دارید میبینید، دنبال کفشه، نمیخواد بگه چه جوری کفش بخرم، میدونه از تو اینترنت میتونه کفش بخره. خب ولی مثلا یه مقاله مثل راهنمای انتخاب سایز کفش به صورت آنلاین میتونه یه محتوا باشه، میتونه یه مقاله باشه و کاربر رو باید هدایت بکنید اونجا. یا مثلا تو صفحه دسته‌بندی خرید کفش نباید راهنمای مثلا انتخاب سایز کفش رو منتشر بکنید. اوکی، پس جنس محتوایی که دارید منتشر میکنید مهمه. حالا از اینا بگذریم، شما از رقیباتون اومدید یه سری کلمه کلیدی پیدا کردین که تو اونا دارن بازدید میگیرن و تو اونا رتبه هم دارن. اینا به شما کمک میکنن که کلی کلمه کلیدی دیگه مثل کلمات کلیدی لانگ تیل یا کلمات کلیدی مید تیل از اون کلمات استخراج بکنید. چجوری باید این کار انجام بدیم؟ رنک فایند یه ابزار دیگه داره به نام کیورد گپ یاب. چیکار میکنه؟ میاد گپ ها یا فضاهای خالی یا خلأ های کیوردها رو در میاره براتون. مثلا شما اگر سرچ بکنید خرید کفش، میاد براتون لیست میکنه که توی کلمه خرید کفش مردم چه سرچ هایی داشتن که سایت ها روی اون سرچ زیاد کار نکردن و عملا خلأ وجود داره. شما با استفاده از پر کردن خلأ های محتواییتون میتونید یعنی نه فقط خلأ های محتوای خودتون، با استفاده از پر کردن خلأ های محتوایی که تو اینترنت هستش ولی کاربران نیازش دارن،
عملا بازدید بگیرید. چون یه محتوا منتشر میکنید مثلا 50 تا بازدید میگیره، محتوای بعدیتون که خلأ داشته یهو مثلا 100 تا، محتوای بعدیتون مثلا 56 تا، دوباره همینجوری رو هم جمع میشه و یهو یه بازدید خیلی خوب و جالب میگیرید. برای اینکه ببینیم چجوری باید از این ابزار کیورد گپ یاب استفاده کنیم، دوباره بریم تو کامپیوتر. اوکی، حالا ما میخوایم روی کلمه به فرض کار در منزل ببینیم چه محتواهایی میتونیم بسازیم. دقیقاً یکی از ابزارهای دیگه‌ای که رنگ فایند بهمون ارائه میده کیورد گپ یابه. ما میتونیم ببینیم برای اینکه روی کلمه کار در منزل رتبه بگیریم چه محتواهایی میتونیم حول این بسازیم، چه محتوایی راجع به کلمه کلیدی لانگ تیلش میتونیم بسازیم. اینجا سرچ میکنیم مثلا کار در منزل، از اینجا میذاریم با الگوریتم پیشرفته و جستجو رو میزنیم. اینجا من کار در منزل رو با کیوردهای پیشرفته زدم و میخوام ببینم چیا بهم پیشنهاد داده. کار در منزل، نگهداری از کودک، مثلا بسته‌بندی در منزل، تایپ در منزل با گوشی، کار در منزل برای بانوان. این هر کدوم از اینا یه موضوع برای تولید محتوا. کار بسته‌بندی در منزل بگیریم فلان. و اگر راجع به هر کدوم از اینا بتونید تولید محتوا بکنید و همه این خلأ رو پوشش بدین، یعنی به نظر خودتون میشه رتبه نگیرید. یعنی شما فرض کنید که نه تو هر کدوم از اینا 20 تا وجود داره، 20 صفحه هم هستش، یعنی 20 ضرب داره 20. شما 400 تا ایده برای تولید محتواتون دارید. 400 تا خیلیه آقا، اصلا بگیم 300 تاش به درد نمیخوره. شما 100 تا ایده دارید برای تولید محتوا فقط درباره کار در منزل. راجع به استخدام شما 100 تا 200 تا 300 تا میتونید پیدا بکنید. خب اگر سایت شما 300 تا اونجا 100 تا اینجا، اگر سایت شما 500 600 تا صفحه داشته باشه و همش هم راجع به موضوعات متناسبی باشه، شما جای گوگل بودید وبسایت مثلا کاربون رو که مثلا سایت شما باشه به عنوان سایت مرجع نمیشناختین، من بودم میشناختم و قطعا بهش رتبه میدادم. و دقیقاً جاب اینجا و جاب ویژن هم همینه، خودشون رو کامل کردن، سئو داخلیشون رو بهتر کردن. پس شما هم باید خلاهای محتوایی رو تو حوزه خودتون پوشش بدین برای اینکه بتونید رتبه‌های بهتری بگیرید و اینجوری اصولی بازدید سایتتون افزایش پیدا میکنه. چون هر کدوم از اینا هم سرچ کاربرا بودن و بازدید میگیرن برای شما و وقتی بازدید بگیرن کلی ترافیک وبسایتتون بیشتر میشه، اصلا میتونید شما تبلیغات بگیرید و سایتتون عملاً منفجر میشه. خیلی خب، مرسی از اینکه تا اینجا ویدیو همراه من بودید. توی این ویدیو با هم دیگه یاد گرفتیم که با استفاده از آنالیز کردن رقبا، درآوردن کلمات کلیدی اصلیشون و استفاده کردن از این کلمات کلیدی اصلی توی کیورد گپ یاب بتونیم مسیری رو پیدا کنیم، بتونیم عباراتی رو پیدا کنیم، محتواهایی رو پیدا کنیم که وقتی اونا رو منتشر میکنیم قرار بازدیدمون رو ببره بالاتر. مرسی از اینکه تا اینجا ویدیو همراه هم بودید. اگه ویدیو براتون مفید بود حتما لایکش کنید و از این نکته پایین کانال رو هم سابسکرایب کنید. توی ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد دوره آموزش سئو رو گفتم و توی ویدیو هم که لینکش این پایین براتون میاد بهتون یاد دادم که چجوری اگر از CMS وردپرس دارید برای سایتتون استفاده میکنید سایتتون رو سئو بکنید. ویدیوهاتون